سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره نحوه کشیدن سیاه قلم روی بشقاب رو با هم دیگه یاد بگیریم. پس بیاین که با هم شروع کنیم. خب حالا شروع کنیم به زدن سیاه قلم. فقط اگر یه مدت زمانی گذشته بعد میخواید از این پمپ سیاه قلم استفاده کنید، حتما بازش کنید و داخل اون رو با سیخ چوبی کامل مخلوط کنید و بعد ازش استفاده کنید. برای استفاده دستتون رو به یه جا که راحتی تکیه بدید و دستتون نباید بلرزه. با کمی فشاری که به پمپ وارد کنید سیاه قلمتون کشیده میشه. سعی کنید فشاری که به پمپ وارد میکنید همون حالت نگه دارید، هی فشار رو تغییر ندید. این قسمت هایی هم که میبینید چیز شده، من اونا رو بعد اینکه خشک شد سیاه قلممون میتراشمشون، پس اصلا نگرانش نباشید. حتما کشیدن سیاه قلم رو باید از مرکز شروع کنید، به خاطر اینکه وقتی از بغل شروع کنید این دستتون روش میره و کارو خراب میکنه. تا خیلی از اینجا دور نشدیم شروع میکنیم. من به کمک یه بشکاف توی خیاطی استفاده میکنم. میتونید از یه سوزن هم استفاده کنید. فقط چون سیاه قلم روغن داره، روغنم به بدنه سفالمون نفوذ میکنه، یکم سعی کنید از بدنه هم خراش بدید که روغنش هم کامل برداشته بشه. روغن باعث سر خوردن لعاب میشه و اون قسمتاش ممکنه لعاب نگیره. چون نوک بشکاف تیز نبود، من از یه سوزنم کمک میگیرم. همونطور که میبینید کاملا تمیز شد. پس هر جایی اشتباه کردید نگران نباشید، به راحتی میتونید اونو خراش بدید. بچه‌ها میبینید همونجور که دیدید چجوری سیاه قلم رو کشیدن، نحوه گرفتن پمپ، اگه خراب کردید چجوری اینو با سوزنگیری درستش کنید و اینا. طبق همین نکات من بقیه بشقاب رو هم همینجوری سیاه قلم میکشم و بعد اینکه کل بشقاب رو سیاه قلمش رو کشیدم برمیگردم پیشتون. دیگه تقریبا به انتهای کار رسیدیم، به خاطر همین گفتم بیام در کنار شما پایان کار رو انجام بدم.
دوستان اینم بشقاب میناکاریمون که الان کاملا دورگیریش انجام شده و فقط مونده که با هم دیگه رنگش کنیم. این رو 24 ساعت بهش زمان بدید تا کامل سیاه قلمش خشک بشه. خب دوستان بعد اینکه دورگیریتون تموم شد حتما داخل یه لیوان یک بار مصرف تینر روغنیتون رو بریزید. بعد به کمک یه سرنگ سرسوزن سیاه قلمتون رو شستشو بدید. پر و خالیش کنید. این باعث میشه که سیاه قلمتون داخل سوزن باعث ایجاد گرفتگی نشه. به همین راحتی سرسوزن رو روش میذاریم و تو همون دمای معمولی محیط میتونید نگه دارید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. پس حتما با لایک و کامنتاتون ازمون حمایت کنید تا انرژی بگیریم و اگه دوست دارید که نحوه رنگامیزی بشقاب میناکاری رو یاد بگیرید بهتون توصیه میکنم که ویدیوی بعدیمون رو از دست ندید. پس تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.